خدا، عرض ادب و احترام خدمت همه شما دوستان و همراهان من در کانال راز. من فراز هستم، خرسند و خوشحال از اینکه امروز هم این فرصت رو دارم که با هم همسفر لسان غیب حافظ شیراز باشیم. از خدا میخوام هر کجا که هستی حالت خوب باشه، لبت خندون باشه. اینو متوجه شدم که ترس تنها چیزیه که ممکنه باعث توقف ما به سمت کمال باشه. ترس به ما میگه که هرگز به رویاهامون نمیرسیم. ترس به ما میگه که قادر نیستیم توی زندگیمون خطر کنیم. این ترسه که ما رو از رسیدن به غنی‌ترین گنجینه زندگیمون باز میداره. ترسه که باعث میشه به جای اینکه کل محیط رو در بر بگیریم بریم وسطش زندگی کنیم. ترس ما رو کرخت و بی‌حس میکنه و از همه چی مهمتر مانع شور و حرارت هیجان توی زندگیمون میشه، با همون صحبت میکنه. اینا رو گفتم که بگم از خدا برای هممون قدرت روبرو شدن با ترسامون رو خواهانم. برای غلبه کردن به ترس باید باهاش روبرو شد، باید با عشق جایگزینش کنیم. بعد اون موقع است که میتونیم ترسمون رو تو آغوش بگیریم و به محض اینکه بپذیریمش بتونیم ازش رها بشیم. یه همچین حال خوبی رو برای همتون آرزو میکنم و بدون معطلی میریم سراغ غزل امروز. ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ با چه غزلی چه پیامی رو میخواد به ما برسونه. چند ثانیه سکوت میکنم تا این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی آماده ای با هم ببینیم غزل امروز. ما بدین در نپی حشمت و جاه آمده ایم، از بد حادثه اینجا به پناه آمده ایم. رهرو منزل عشقیم و ز سرحد عدم تا به اقلیم وجود این همه راه آمده ایم. سبزه خط تو دیدم و ز بستان بهشت به طلبکاری این مهر گیاه آمده ایم. با چنین گنج که شد خازن او روح امین، به گدایی به در خانه شاه آمده ایم. لنگر حلم تو ای کشتی توفیق کجاست که در این بحر کرم غرق گناه آمده ایم. آبرو می رود ای ابر خطا پوش ببار که به دیوان عمل نام سیاه آمده ایم. حافظ این خرقه پشمینه بیانداز که ما از پی قافله با آتش آه آمده ایم. خب بریم با هم ببینیم پیام این 7 بیتی حافظ. در ابتدا اینو بگم که غزل 366 حافظ جهانبینی و اندیشه هاشو به نمایش میذاره و البته که تفاسیر عرفانی فراوانی ازش شده. به عقیده خیلیا نحوه کلام شاعر بازگو کننده حالت شرمندگی مخلوقه که از عدم توفیق کمال توی راه شناخت ذات الهی برگرفته شده. حافظ میگه که ما برای کسب مقام به دنیا نیومدیم، ما اجباراً به این زمین پناهنده شدیم. و اما تعبیری که من دارم، چیزی که من دستگیرم میشه اینه که چرخ روزگار راه زندگی تو عوض کرده و تا یه حدی باعث شده که شاید طعم یأس و ناامیدی رو بچشی و این یکم ناراحت کننده است. معمولا این اتفاق زمانی رخ میده که توی سنین نوجوانی یا جوانی یا کودکی آدم سودای انجام یک سری از اتفاقات رو توی آیندهش داره یا
توی تصورات خودش، مثلا خودش تو سن میان سالی که تصور میکنه توی یک جایگاه و مقام و منزلت خاصی در نظر میگیره، ولی رفته رفته که میره جلو و به اون سن که نزدیک میشه میبینه چقدر فاصله داشت و چقدر فاصله داره مثلا با اون رویاهای کودکی، اون اتفاقات رقم نخورده، اون جایگاه و منزلت ازش خبری نیست و خیلی از این مسائل و این یأس و ناامیدی‌ها ریشه در رویا پردازی های ما داره. زمونه خیلی بد و عجیب غریب نیست. دنیای دو تا چهار تاست. دنیای منطقه، دنیای ارتباطات. علم پشت هر چیزی هستش. به صرف این که من و تو توی رویای خودمون قرار بوده یک سری اتفاقات بیفته و حالا چون اون اتفاق نیفتاده دلیل بر این نیستش که دنیای بدی باشه. اینو قبلا هم گفتم، علی‌رغم تمام، حالا اینو میخوام بگم، خب ارتباطی داخل پرانتز دارم میذارم، اینو بدونین که علی‌رغم تمام خبرهای بدی که در طی روز به من و شما میرسه، تلویزیون رو روشن میکنی خبر جنگ، اینستاگرام میبینی فلانجا آتیش گرفته، اون ساختمون ریخته، اونجا زلزله اومده، یوتیوب رو یه سرچ میکنی میبینی که داره راجع به جنگ صحبت میکنه، تعداد کشته ها، اخبار که دیگه حالا خودتون همه چی رو میدونید. این موارد منفی خب کلیک خور داره. یعنی چی؟ یعنی اینکه طرف میاد کنجکاو میشه ببینه چی شده. احساسات من و شما نسبت به مسائل منفی زودتر واکنش نشون میده. خیلی دوست داشتم یه روزی بتونم این امکان و این امکانات رو داشته باشم، بخوام یک شبکه خبر درست کنم که فقط خبرهای خوب پخش بشه. نه به خاطر اینکه من آدم خوبی هستم، برای اینکه تضادشون میدونم. خب علی‌رغم تمام این خبرها و سیگنال‌های بدی که در طی روز برای من و تو اتفاق میفته، دنیا داره به سمت خوبی پیشرفت میکنه. سطح سواد داره بیشتر میشه. دانشمندا در حال این هستن که فعالیت کنن و بخوان کاری کنن که زندگی ساده تر بشه، شرایط آسون تر بشه. ولی متاسفانه ما به خاطر سیاست گذاری هایی که در حد کلان برای رسانه گرفته میشه فقط خبرهای بد رو میبینیم و میگیم خب دنیا دیگه داره چند وقت دیگه تموم میشه، یه جنگ جهانی رخ میده، یه بمب اتمی میاد، همه چی میترکه، ما از بین میریم، زندگی اینجوری نشده اونجوری نشده. و اینو داخل پرانتز فقط گفتم که بدون همیشه همه چی داره به سمت پیشرفت میره. حالا درسته شاید الان حرف من واسه عجیب باشه، خب تو حد کلان من دارم میگم. در ادامه اون بخش اول صحبتم که گفتم دچار یأس و ناامیدی شدی، پیام داره قطع به یقین میگه که تو از یاد خدا غافل نشو. این از یاد خدا غافل نشو یک جمله است ولی یک دنیا تو دل خودش حرف داره. چرا که شاید اصلا تویی که الان داری این پیامو میشنوی، خب نوع نگاهت به خدا متفاوت باشه با من. اصلا ممکنه خدا رو قبول نداشته باشی، اصلا ممکنه که درکت از اون نیروی برترت و خدای خودت چیزی متفاوت با هر کسی دیگه ای باشه. اما به نیروی اراده خودت که اعتقاد داری، به وجود یک انرژی در وجود خودت که اعتقاد داری که قادر به انجام هر کاری هست. و خیلی اگه بخوای مرور کنی زندگی تو، بارها واسه پیش اومده که اتفاقاتی توی زندگیت رقم خورده که تو شاید حالا اونو به پای شانس گذاشتی، اونو به پای قدرت و تفکر خودت گذاشتی که البته اینم هستش. خب پس بدون اون مواقعی توی زندگی که دیگه همه چی به آخر رسیده بوده ولی یک راهی باز پیدا شده بوده که تو یکم آروم و قرار بگیری، به آرامش برسی و از اون بره عبور کنی، الان هم یه همچین داستانیه. از یاد خدات غافل نشو، به نیروی خودت اعتماد و اعتقاد داشته باش. یه بار دیگه سعی کن
جهاد کنی، از روی زمین قیام کنی و شروع کنی برای ادامه یک زندگی موفق. زمانی که صحبت از زندگی موفق میشه منظورم مال و ثروت و اینها نیست، تبدیل شدن به یک نسخه بهتر از دیروز از خودمون. تمام هدف اینه. پیام در ادامه نوید گشایش داره میده. چیزی بهت بخشیده میشه، ازش درست استفاده کن، صبر کن و ببین چجوری قراره هم آبروی تو حفظ بشه، هم یک شرایط خیلی خوبی برات پیش بیاد. با خودت بشین فکر کن ببین آیا اون موقع تو دستگیر دیگران هستی یا نه. فقط تنها کاری که باید بکنی اینه که نذار ظواهر تو رو فریب بده و عاقلانه و دور از احساسات تصمیم بگیر. یعنی به نوعی مدیریت کنترل احساسات تو داشته باش. این کاریه که تو باید نسبت بهش مهارت پیدا کنی. و این بود پیام امروز. این شعر رو از سپهری بگم و برم. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.